به نام خداوند بخشاینده مهربان. قسمت پنجم کتاب انسان در جستجوی معنا. ما در مورد با معنا یا بی معنا بودن شیوه های ویژه های که برای یک بار خوردن و یا کم کم خوردن آن یک تکنان ناچیز صحبت می کردیم. این نانی بود که در اواخر دوره زندان و تنها روز یک بار به ما داده می شد. در میان زندانیان دو نوع طرز فکر وجود داشت. یکی خوردن جیره نان در همان لحظه نخست که این کار دو امتیاز داشت. هم زندانی درد گرسنگی را دست کم یک بار در روز برای مدتی کوتاه تسکین میداد و هم این که به این شکل آن را از دستبرد احتمالی و یا کمبود جیره حفظ میکرد. دیگر این که گروه جیره خود را تقسیم میکردند و به دفعات میخوردند و دلایل مختلف هم ارائه میدادند که من سرانجام به وصف آنان پیوستم. وحشتناکترین لحظه‌ای که در 24 ساعت زندگی اردوگاهی ساعت بیداری بود، زیر را خواب ما در سپیده دم گرگ و میش با نواختن 3 سود پاره می کردند. ما را بیرحمانه از خواب زاییده از خستگی مفرط و رویاهای شیرین جدا می کردند. در این زمان بود که باید با کفش‌های خیس خود که به ندرت می توانستیم پاهای دردناک و آماس کرده خود را در آن فرو بریم کشمکش کنیم. البته غرولندهای معمول و قرقرهای هم شنیده می شد که ناشی از بستن کفش‌ها با سیم به جای بند کفش بود. یک روز صبح صدای گریه کسی را شنیدم که او را به عنوان آدم شجاع و باوقار می شناختم. این مرد چنان کودکانه می گریست که پس از کشمکش فراوان با کفشهایش که برایش کوچک شده بود و نمی توانست پاهای آماس کرده اش را در آن بگنجاند، مجبور شده بود با پاهای برهنه در برف راه برود. من در چنین لحظات وحشتناک کم آرامش می یافتم. جیره نانم را از جیبم در می آوردم و با اشتهای فراوان از ذراتش لذت می بردم. بدی تغذیه و پیوسته به غذاهای مختلف اندیشیدن احتمالاً روشن می کند که چرا معمولاً اشتهای جنسی در ما از بین رفته بود. بجز اثرات نخستین ضربه رومی، این تنها تفسیری بود که روانشناس باید در اردوگاه‌های مردانه در مورد این پدیده که برعکس همه تأسیساتی که اعضای آن را مردان تشکیل می‌دادند مانند ارتش، انحراف جنسی در اردوگاه کار اجباری کم بود توجه میکرد. زندانی حتی در خواب هم توجه به مسائل جنسی نداشت، در حالی که احساسات ناکام مانده و عالی او در عالم خواب تجلی میکرد. اکثر زندانیان با غوطه‌ور شدن در یک زندگی بدوی و تلاش در رهایی جانشان نسبت به هر چیزی که با این هدف پیوندی نداشت بی‌توجه بودند و این نشان میداد که چگونه از احساسات و عواطف تهی شدند. من این مسئله را در انتقالم از آشویتس به اردوگاه وابسته به داخاو دریافتم. ترینی که ما را می برد حامل 2000 زندانی بود. این ترین از وین می گذشت
نیمه شب بود که یکی از ایستگاه‌های قطار وین می‌گذشتیم. ترین از خیابانی می‌گذشت که من سالهای بسیاری از زندگیم را در واقع تا پیش از اینکه به اسارت گرفته شوم در آنجا سپری کرده بودم. در کوچه ما که دارای 2 روزنه کوچک میله‌دار بود، 50 تن زندانی جا داده شده بود، در حالی که یک گروه تنها برای چمپاتمه زدن روی کف کوپه جا داشتند. بقیه که مجبور بودند ساعتها بایستند کنار آن روزنه جمع شدند. کسانی که گرد پنجره بودند روی پنجه پا سرک می کشیدند و من هم با نیم نگاهی همراه با ترس از لابلای سر همه به زادگاه هم نگاه می کردم. از آنجا که فکر می کردیم قطار ما به سوی متحوزن در حرکت بود و بیش از 1 یا 2 هفته از عمرمان باقی نبود، بیشتر احساس مرگ می کردیم تا زندگی. یک احساس غریز در درونم بود که فکر می کردم من خیابانها، میدانها و خانه‌های دوران کودکیم را با دیدگان یک مرده‌ای که از جهانی دیگری بازگشته نگاه می کنم. من شهر را مثل یک شهر جن زده می دیدم. پس از ساعتها تأخیر ترین ایستگاه را ترک کرد و اینجا بود که خیابان را دیدم، خیابان خودمان را. جوانانی که سالها زندگی اردوگاه را پشت سر گذرانده بودند و چنین سفر برایشان رویداد بزرگی به شمار می رفت. با عشق از روزنه به خیابانها خیره شده بودند. به آنان التماس می کردم، به همسوللی هایم تمنا می کردم بگذارند جلوی روزنه بیستم و تنها یک لحظه شهر را نگاه کنم. تلاش می کردم به آنان بفهمانم که در آن لحظه نگاه کردن از آن روزنه برایم چه معنایی دارد. تقاضایم را با بی‌ادبی و ریشخندی پاسخ دادند. میخواهی بگویی همه عمرت را در اینجا گذرانده ای؟ خب پس دیدنی ها را به اندازه کافی دیده ای؟ معمولا در اردوگاه یک نوع خمود فرهنگی مشاهده می شد. در این زمینه البته 2 استثناء وجود داشت: سیاست و دین. تقریبا می توانم بگویم در همه اردوگاه ها پیوسته سخن از سیاست می رفت. به طور عمده بحث ها بر پایه شایعات بود. شایعه از گوشه درز می کرد و به سرعت در سراسر اردوگاه ریشه می دواند. معمولا شایعاتی که در زمینه وضعیت ارتش رواج می یافت ضد و نقیص بود. این گونه شایعات به سرعت یکی پس از دیگر گل می کرد و در ذهن همه زندانیان موجب جنگ اعصاب می شد. بسیاری مواقع امید زندانیان درباره پایان سریع جنگ که از سوی افراد خوشبین شایع شده بود مبدل به ناامیدی می شد. برخی از زندانیان دیگر امید نداشتند و این بیماران خوشبین بودند که روی اعصاب آدم چنگ می انداختند. علایق مذهبی زندانیان که با سرعت جان می گرفت نشانی از صمیمیت آنان داشت که در تصور می گنجید ژرفاً و نیروی مذهبی اغلباً تازه واردان را به شگفتی وامی داشت. آنچه که در این رابطه سخن انسان را زیر تأثیر قرار میداد دعاها و مراسم مذهبی بود
که زندانیان از خود ابداع کرده بودند و در گوشه کلبه یا در تاریکی کامیون قفل شده ویژه چهارپایان که ما را از محل کار دور افتاده خسته و گرسنه در حالی که در جامعه های ژنده خود منجمد شده بودیم به اردوگاه ها باز می گرداندند. به جای من به جای می آورید. در زمستان و بهار سال 1945 تیفوس شایع شد و تقریبا همه زندانیان به این بیماری مبتلا شدند. درصد مرگ و میر افراد ضعیف که باید تا آنجا که توان داشتند به کار خود ادامه میدادند بالا بود. جایی که بیماران را بستری کرده بودند نامناسب بود. نه داروی وجود داشت و نه مراقبتی. پاره از نشانه های بیماری بسیار ناخوشایند بود. بی اشتهایی غیر قابل کنترل حتی نسبت به مقدار ناچیز غذا که خطر دیگری برای زندگیش به شمار می رفت و حمله های وحشتناک سرسام و هذیان از آن جمله بودند. بدترین مورد هذیان دامنگیر یکی از دوستانم شد که فکر می کرد در حالت مرگ است و می خواست دعا بخواند، اما در آن حال نمی توانست واژه های مناسب دعا را بیابد. من و بسیاری دیگر از زندانیان می کوشیدیم برای اینکه دچار سرسام نشویم بیشتر شب را بیدار بمانیم. ساعتها تلاش می کردیم تا توانستم سخنرانی های را در ذهن خود آماده کنم. سرانجام به نوشتن کتابی کردم که در اتاق گندزدایی آشویتز گم کرده بودم. این بار واژه های کلیدی را به شیوه کوتاه نویسی و روی پاره کاغذی نوشتم که گاه هم جلسات بحث علمی در اردوگاه تشکیل می شد. یک بار شاهد چیزی بودم که هرگز در زندگی عادی و یا این که به علایق حرفه هم نزدیک بود ندیده بودم و این یک جلسه احضار روح بود. سرپرست پزشکان اردوگاه که می دانست تخصصم روان پزشکی است و خود یکی از زندانیان بود از من هم دعوت کرده بود در این جلسه حضور یابم. این جلسه در اتاق کوچک مخصوص او در بخش بیماران بستری تشکیل می شد. تعداد کمی گرد آمده بودند که در میان آنان برخلاف قانون افسر هم از بخش بهداری دیده می شد. در اینجا مرد با خواندن دعا شروع به احضار روح کرد. منش اردوگاه بدون این که خیال نوشتن داشته باشد روی زمین نشسته بود و یک برگ کاغذ سفید هم برابرش بود. 10 دقیقه پس از این که جلسه به علت این که رابط نتوانست با روح ارتباط برقرار کند، مداد منشی به آرامی خطوط روی کاغذ رسم کرد که به روشنی واژه VAE.V خوانده می شد. گفته شد که منشی هرگز لاتین نیاموخته بود و همچنین هرگز بیش از آن واژه های VAE وکتیس را که به معنای وای بر مغلوب است را نشنیده بود. به عقیده من او باید یک بار این واژه ها را بیشتر شنیده باشد و اکنون بدون این که به یاد بیاورد به روح یعنی ضمیر ناخودآگاه او بازگشته بود. این جلسه چند ماه پیش از آزادی ما و در پایان جنگ تشکیل شد. با وجود این که ما در اردوگاه کار اجباری محکوم به یک زندگی ذهنی و جسمی بدوی بودیم،
امکان این بود که در ژرفای زندگی معنوی نیز غوطه‌ور شدیم. شاید افراد احساسی که به یک زندگی روشن فکرانه پربار عادت کرده بودند بیشتر از دیگران رنج می بردند. این عده اغلب ساختمان بدنی ظریف داشتند، اما کمتر از دیگران به زندگی درونی آنان آسیب رسید. آنان می توانستند از محیط وحشتناک به زندگی درونی پربار خود و به آزادی معنوی بازگردند. تنها به همین دلیل است که می توان پی به این راز آشکار برد که اغلب دیده می شد عده‌ای از زندانیان ضعیف و ناتوان بهتر از کسانی که نیرومند بودند در برابر زندگی اردوگاهی دوام می آوردند. برای اینکه مسئله برای خودم روشن شود ناچارم به تجارب شخصی خود بازگردم. بگذارید برایتان بازگو کنم که در آن سحرگاهان گرگ و میش که ناچار بودیم پیاده به سوی محل کارمان برویم چه اتفاق افتاد. فرمان قدمرو با فریاد فرمانده صادر می شد. گروه قدمرو چپ 2 3 4 چپ 2 3 4 چپ 2 3 4 نفر اول حرکت چپ و چپ و چپ کلاها برداشته شد. هنوز هم این واژه ها در گوش من زنگ می زند. وقت فرمان کلاها برداشته شد ما از دروازه اردوگاه گذشتیم و نور افغان‌های چرخان روی ما می چرخید. بیچاره کسی که به علت سرمای بیش از این که اجازه داده شود کلاهمان را به سر بگذاریم کلاهش را روی گوشهایش کشیده بود. ما در تاریکی در امتداد جاده که از اردوگاه منشعب می شد روی سنگ‌های بزرگ اسکندری می رفتیم و توی گودال‌های بزرگ می لغزیدیم. نگهبانی که ما را همراهی می کردند سرمان فریاد می زدند و با قنداق تفنگ ما را به پیش می راندند. کسانی که پاهایشان آماس کرده بود و نمی توانستند درست راه بروند بازوی رفیق خود را می گرفتند. هیچ سخن شنیده نمی شد، زیرا سوز سرما حال برای حرف زدن باقی نمی گذاشت. مردی که کنار من بود دهانش را در یقه‌اش که بالا کشیده بود فرو برده و ناگهان در گوشم زمزمه کرد: اگر همسران ما را در این وضع می دیدند امیدوارم وضع آنان در اردوگاهشان بهتر از ما باشد و از بلایی که به سر ما می آید خبر نداشته باشند. سخنان رفیقم مرا به یاد همسرم انداخت. در حالی که کیلومترها مسافت را روی یخهای اسکندری می خوردیم بارها از یکدیگر به عنوان حایل استفاده می کردیم. یکدیگر را از روی زمین بلند می کردیم و به پیش می راندیم. افتان و خیزان در حرکت بودیم بدون اینکه سخنی بگوییم، اما هر دو می دانستیم که هر یک به همسر خود می اندیشیم. گهگاه به آسمان که ستاره هایش در حال افول بود و روشنایی گل بهی رنگ ثمر در پس توده ابرها جایگیر می شد نگاه می کردم، اما ذهنم تصویر همسرم را رها نمی کرد. او را با زیرکی مرموزش مجسم می کردم. او به من پاسخ داد. لبخند او و نگاه اطمینان بخش و رگش را می دیدم، چه حقیقت داشته باشد و چه نداشته باشد.
نگاه او در آن لحظه درخشانتر از خورشیدی بود که خیال برخاستن داشت. اندیشه در من شگفت. برای نخستین بار در زندگیم حقیقت را که شعرای بسیار به شکل ترانه سروده اند و اندیشمندان بسیار نیز آن را به عنوان حکمت نهایی بیان داشتند دیدم. این حقیقت که عشق عالی ترین و نهایی ترین هدف است که بشر در آرزوی آن است و در اینجا بود که به معنای بزرگترین رازی که شعر بشر و اندیشه و باور بشر باید آشکار سازد دست یافتم. رهایی بشر از راه عشق و در عشق است. پی بردم که چگونه بشری که دیگر همه چیز را در این جهان از دست داده هنوز میتواند به خوشبختی و عشق بیندیشد، ولو برای لحظه کوتاه به معشوقش میاندیشد. بشر در شرایطی که خلا کاملا را تجربه می کند و نمی تواند نیازهای درونیش را به شکل عمل مثبت ابراز نماید، تنها کاری که از او برمی آید این است در حالی که رنجهایش را به شیوه راستین و شرافتمندانه تحمل می کند، می تواند از راه اندیشیدن به معشوق و تجسم خاطرات شرافتمندانه عاشقانه‌ای که از معشوقش دارد خود را خوشنود گرداند. برای نخستین بار در زندگیم بود که به معنای این واژه ها پی بردم. فرشتگان در اندیشه های شکوهمند ابدی و بی پایان غرقند. جلوی من مرد اسکندری رفت و کسانی که پشت سر او بودند رویش افتادند. نگهبان به سوی آنان دوید و همه را با شلاق زد و رشته اندیشه هایم برای چند لحظه پاره شد. اما به زودی اندیشه هایم بار دیگر راه خود را باز یافت و وجود زندانیان را فراموش کردم و به جهان خود بازگشتم و با معشوقم به گفتگو پرداختم. از او پرسش های کردم و او به من پاسخ داد. او هم پرسش های کرد و من به او پاسخ دادم. ایست، ما به محل کارمان رسیده بودیم. همه با شتاب به درون کلبه تاریک سرازیر شدند تا ابزار کار مناسب به چنگ آورند. هر زندانی بیل یا کلنگ برداشت. شما خوکها نمی توانید بجنبید. ما بیدرنگ هر یک در گودال روز وارد شدیم. زمین یخ بستم. با فشار کلنگ شگاف بر می داشت و نوک کلنگ جرقه می زد. زندانیان خاموش و مغزشان کرخت شده بود. ذهن من همچنان متوجه همسرم بود. اندیشه از ذهنم گذشت که آیا اصلاً همسرم زنده است؟ من تنها یک چیز را می دانستم که در اینجا آموختم و آن این که عشق از جسم معشوق هم بس فراتر می رود و معنای ژرف خود را در هستی معنوی شخص و در درون او می یابد. حال دیگر فرقی نمی کند که معشوق حاضر باشد یا نباشد، مرده باشد یا زنده. این دیگر اهمیت ندارد. من نمی دانستم همسرم زنده است یا نه و هیچ راه هم برای پی بردن به این امر نداشتم. در دوران زندگی اردوگاهی نه نامه دریافت می داشتیم و نه می توانستیم نامه پست کنیم. اما این مسئله در آن لحظه برایم اهمیت نداشت.
نیازی نداشتم حقیقت را بفهمم، زیرا هیچ چیز نمیتوانست بر نیروی عشق من، اندیشه هایم و تصویر معشوقم تأثیر بگذارد و خلل آورد. اگر در من آن زمان می دانستم همسرم مرده است، باز هم اندیشه هایم گسسته نمی شد و همچنان به او می اندیشیدم و گفتگوی ذهنی من همچنان درخشنده و خوشنود کننده می بود. مرا چون مهر بر قلبت بزن، عشق همان اندازه نیرومند است که مرگ. به تقویت زندگی درونی من زندانی کمک می کرد تا از خلای پریشانی و فقر روحی هستی خود را از حال بگریزد و به گذشته پناه برد. به هنگام آزادی تخیل او در رویدادهای گذشت سیر می کرد که اغلب مهم هم نبودند بلکه وقایع جزئی به شمار می رفتند. ذهن دلتنگ او به آن رویدادهای شکوه می بخشید و آنها خصوصیات عجیبی به خود می گرفتند. در حالی که جهان زندانیان وجودشان با آنها فاصله زیادی داشت، روحشان با حسرت و اشتیاق در آن نفوذ می کرد و متأثر می شد. من در عالم خیال اتوبوسی می گرفتم و به سوی خانه می رفتم. در ورودی اپارتمانم را باز می کردم، چراغ‌ها را روشن می کردم، با تلفن هایی که می شد پاسخ می دادم. اندیشه ما حتی تا این جزئیات پیش می رفت و این خاطره ها خود می توانست ما را تا حدی گریه برانگیزد. همچنان که زندگی درونی زندانی ژرف‌تر می شد، زیبایی هنر و طبیعت را نیز بیش از پیش تجربه می کرد و در چنین مرحله‌ای بود که زندانی در اثر لمس واقعی آنها گاهی حتی وضعیت هولناک خود را نیز فراموش می کرد. اگر کسی چهره های ما را در سفر از آشویتس به اردوگاه باوریا دیده بود که چگونه نگاه های ما از پنجره های میله‌دار کوچک واگن زندانکوهای سالزبورگ و قله هایشان را که در آفتاب می درخشید با چه حرص می بلعید، هرگز باور نمی کرد این چهره ها از آن مردانی است که همه امید به زندگی و آزادی را از دست دادند. با وجود این عمل و یا شاید به خاطر آن، ما با زیبایی طبیعت که مدتها از آن جدا مانده بودیم سحر می شدیم. در اردوگاه نیز گاه مسحور زیبایی طبیعت می شدیم. برای نمونه یک زندانی توجه رفیقش را که در کنار او کار میکرد به منظره فرو نشست خورشید از لابلای درختان قد برافراشته جنگل‌های باواریا جلب میکرد، چنان که در نقاشی ایرنگ معروف در نشان داده شده است. این همان جنگلی بود که ما در وسط آن کارخانه وسیع اسلحه سازی بنا کرده بودیم. یک روز غروب وقتی که در کف کلبه هایمان در حال استراحت و بی نهایت خسته بودیم و کاسه سوپ در دستمان بود، یکی از زندانیان با شتاب وارد کلبه شد و از ما خواست به زمین رژه برویم و غروب خورشید زیبا را تماشا کنیم. وقتی به بیرون از کلبه رفتیم، ابرهای انبوه را دیدیم که در غرب می درخشید و پهنه آسمان
با ابرهایی که پیوسته در حال باژگونی شکل و رنگ بود جان می گرفت. ابرها از آبی پولادی به سرخ آتشین تغییر رنگ می داد. گودالهای آب گرفته زمین آسمان درخشان را منعکس می کرد و کلبه های گلی غمزده ما در برابر این منظره باشکوه تضاد عجیبی داشت. پس از چند لحظه خاموشی یکی از زندانیان به دیگر گفت: جهان چقدر زیبا می توانست باشد. یک بار همه ما در گودالها کار می کردیم. سپیددم خاکستری بود. آسمان بالای سرمان هم خاکستری بود. برف هم در روشنایی پریده رنگ سحر می دیدیم. خاکستری بود. حتی چهره های رفقای زندانی با آن ژنده هایی که بر تن داشتند خاکستری به نظر می رسید. من باز هم در خاموشی با همسرم در گفتگو بودم، یا شاید در تلاش بودم دلیل رنجهایم را و مرگ تدریجیم را دریابم. خب دوستان عزیز، این قسمت کتاب را همینجا به پایان می رسانم. امیدوارم برای شما عزیزان خوشایند تمام شده باشد. اگر تا اکنون چینل ما را سابسکرایب نکرده اید، پس لطفاً چینل ما را سابسکرایب، ویدیوهای ما را لایک و با دوستان خود شریک سازید. اگر هم نظری دارید لطفاً نظریات خود را در کامنت با ما در میان بگذارید تا قسمت بعدی کتاب شما را به عزت بی‌نیاز می سپارم. شاد و موفق باشید. بدرود.